میگن هر دردی یه درمونی داره. به نظر من تنها دردی که درمون نداره درد دلتنگیه. به نظرم دلتنگی بزرگترین عذاب الهیه. هیچ کاریش نمیتونی بکنی. وقتی که دلتنگی دیگه برات مهم نیست که تو چه خونه‌ای زندگی میکنی، ماشین زیر پات چیه، چه آدمایی دور و برتن، یا حتی چقدر پول داری. وقتی دلت تنگه هیچ درمونی هم براش نیست. حتی پولم نمیتونه برای این درد کاری بکنه. دلتنگی اتفاق عجیبی است. گویی خواهی مرد اما هرگز نمیمیری.